به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. درود و مهر به همه شما همراهان همیشگی و دوست داشتنی راز. امیدوارم هر جا که هستی حال دلت روشن، لبخندت موندگار و روزگارت پر از آرامش باشه. از صمیم قلب برات دعا میکنم که لطف و رحمت خدا همیشه همراهت باشه. سفره زندگیت از خیر و برکت لبریز، دلت سرشار از امید، مسیرت هموار و قدمهات استوار باشه. الهی آرامش عمیق مثل نسیم دلانگیز سحر توی تمام لحظه های زندگیت جاری باشه. خیلی خوشحالم که امروز هم کنار هم هستیم تا با نگاهی به کلام جاودان حافظ لحظه‌ای از شلوغی های زندگی فاصله بگیریم و با الهام از شعر و حکمت مسیر دلهامون رو روشن‌تر کنیم. از اینکه عضوی از خانواده راز هستی صمیمانه سپاسگزارم. حضورت ارزشمندترین سرمایه این کاناله. حالا اگر آماده ای بریم ببینیم امروز حافظ چه پیامی برای دلهامون داره. من سکوت میکنم تا تو تمرکز کنی. غزل 283 از حافظ شیرازی میگه: سحر ز هاتف غیبم رسید مژده به گوش، که دور شاه شجاع است می دلیر بنوش. شد آن که اهل نظر بر کنار می رفتن، هزار گونه سخن در دهان و لب خاموش. به صوت چنگ بگوییم آن حکایت ها، که از نهفتن آن دیگ سینه میزد جوش. شراب خانگی ترس محتسب خورده، به روی یار بنوشیم و بانگ نوشانوش. ز کوی میکده دوشش به دوش می بردن، امام شهر که سجاده می کشید به دوش. دلا دلالت خیرت کنم به راه نجات، مکن به فسق مباحات و زهد هم مفروش. محل نور تجلیس رای انور شاه، چو قرب او طلبی در صفای نیت کوش. به جز ثنای جلالش مساز ورد ضمیر، که هست گوش دلش محرم پیام سروش. رموز مصلحت ملک خسروان دانند، گدای گوش نشینی تو حافظا مخروش. بریم سراغ تعبیر این 9 بیتی و بعدش هم پیام و راز و در نهایت هم فال غزل امروز. پیام این غزل اگه بخوام یک نگاه سطحی داشته باشیم بهش، حافظ این غزل رو داره با یه خبر خوش شروع میکنه. انگار مثلا بعد از یک دوره سختی یا یک بحرانی که توش بودیم، بالاخره زمان نفس کشیدن و آرامش ما هم رسیده باشه. میگه دیگه لازم نیست حرف دلت رو همیشه قائم کنی، یا نسبت به چیزی، موضوعی، کسی حرفی تو دلت بوده ولی مثلا همیشه خواستی مصلحت اندیشی کنی و ازش صرف نظر کردی، گذاشتیش کنار. میگه حالا وقتشه با یک دل خوش زندگی کنی. داره میگه شادی رو از خودت دریغ نکن و از ریا و ظاهرسازی فاصله بگیر. یعنی در واقع داره حافظ به من و تو یادآوری میکنه که آدم‌ها رو نباید فقط از روی ظاهرشون قضاوت کرد، چون خیلی وقتا پشت چهره‌هایی به ظاهر آگاه، پشت چهره‌هایی به ظاهر مقدس، به ظاهر موجه، یه واقعیت دیگه‌ای پنهان شده. و میگه اگر نیتت پاک باشه، دلت صاف باشه، راه درست خودش جلوی پات قرار میگیره و قرار نیستی که زیادی من و تو دست و پا بزنیم. و نگاهش اینه که میگه دخالت نکن، وقت صرف نکن، انرژی نذار توی کارهایی که از اختیار تو خارجه. خودتو بیهوده درگیر یک سری از مسائل نکن. این نگاه ساده به این 9 بیته. ولی اگر بخوایم یک لایه عمیق‌تر نگاه کنیم، یک کمی
بخوایم موشکافانه و جستجوگرانه توی این 9 بیت بریم، پیام حافظ اینه که پایان یک دوران سخت و یک گشایش نزدیکه. حافظ داره از آزادی دل سخن میگه، داره از یک گشایشی صحبت میکنه که شاید اتفاق خیلی خاصی بیرون و اطراف ما رخ نده. لحظه ای که دیگه انسان اسیر ترس و قضاوت دیگران نیست. نمیدونم اینو چشیدید همشو یا نه. موقعی که دیگه برات مهم نباشه دیگران چی میگن، اون آزادی، اون رهایی، اون شوق رسیدن به هدفی که داری و اون موانعی که همیشه سد راهت بوده، این که اگر بخوام برم این کارو بکنم فلونی چی فکر میکنه، فلان فامیل دور پدرم چی میگه، مثلا از لحظه‌ای داره حرف میزنه که دیگه تو مسیرتو شناخته باشی و انقدر اون هدف برات بزرگ باشه که دیگه اهمیت ندی چی میخوان بگن. حافظ توی این غزل هشدار میده که نه افراط در لذت انسان رو به مقصد میرسونه، نه تظاهر به پاک. داره به من و تو یاد میده، میگه راه نجات، راه موفقیت، راه آرامش، صداقت با خیشتن، با اون نیت پاکه. چیزی که از حافظ دستگیر من شده اینه که اینجوری نیست. حافظ اینو نمیخواد بگه که تو از امروز شروع کن و نیت کن همه چی درست میشه. میگه بازی بده بستونه. امروز امیدت قویه، فردا یه اتفاقی میفته ناامید میشی. امروز مودت بالای حرکت میکنی، فردا یه کمی ناخوش احوالی میای پایین. میگه زندگی رو روزانه نسنج. برای رسیدن از نقطه A به B تو باید یک چشمانداز بلند مدت داشته باشی. میگه صبر داشته باش، نگاهت عمیق باشه. حالا اگر امروزم چند قدم به عقب رفتی ایراد نداره. خودتو با این مقایسه نکن، فکر نکن بازی تموم شده. ببین توی دراز مدت چه اتفاقی داره واسط رخ میده. این غزل میخواد به من و تو یادآوری کنه که اگر دلت رو بتونی از کینه، بتونی از درویی، از اضطراب خالی کنی، لطف الهی راه رو برات هموار میکنه. ولی نه مثل چراغ که کلیدو بزنی یک دفعه همه چی واضح بشه. این یک پروسس، یک مسیره، یک سیر و سلوکه. گاهی لازمه که بپذیری که همه چیز در اختیار تو نیست. بعضی از گره ها با صبر، زمان و حکمت الهی باز میشه، نه با عجله و نگرانی و تشویش و اضطراب و پافشاری کردن. پافشاری. پس با امید حرکت کن، نیتت رو روشن نگه دار و مطمئن باش که بعد از هر شب تاریک سپیدی در راهه. و همون جوری که قولشو داده بودم ببینیم فال این غزل چیه برای تویی که با نیتی سراغ این پیام اومدی. حافظ خبر از گشایش و تغییرات امیدوار کننده داره میده. میگه اگه مدتیه که احساس میکردی کارها گره خورده یا نتیجه اون زحماتت رو نمیبینی، نشونه بهبود داره کم کم نمایان میشه. توی مسائل عاطفی اگر با صداقت و آرامش پیش بری، امکان محکمتر شدن یک رابطه یا آشنایی با فردی مناسب وجود داره. اگر به فکر کار، جابجایی یا مهاجرت هستی، این غزل عجله رو توصیه نمیکنه. اگر پیامی به کسی دادی، منتظر تماسی هستی، تو دیگه پیگیری نکن. اجازه بده به وقتش اون اتفاق میفته.
توی این فال برات اومده که مقدمات نیت در حال فراهم شدنه. با صبر مسلما نتیجه بهتری نصیبت میشه. از دخالت تو حاشیه ها و توجه بیش از حد به حرف دیگران تأکید میکنه که دوری کن. نیتت رو خالص نگه دار. حافظ نوید میده که امیدت رو از دست نده، چون مسیر پیش رو از اون چه که امروز تصور میکنی روشن‌تره با توکل و آرامش. چیزی که با قطعیت میتونم تو فال امروز بگم، نشونه شروعی آروم اما امیدوار کننده داره. اگه مدتی بین 2 انتخاب مرددی، احتمال داره امروز نشونه یا حرفی رو بشنوی که دیدتو روشن‌تر میکنه. فقط کافیه که عجله نکنی. گاهی بهترین تصمیم بعد از یه کمی صبر کردن گرفته میشه و چقدر رنگ و لعابش میشینه به ریتم زندگی. امروز برای تموم کردن یک کار نیمه تمام میتونه روز خوبی باشه یا شروع جدیدی میتونه باشه. اگر کاری رو مدت هاست که به تعویق انداختی، حتی یه قدم کوچیک هم میتونه حس خوبی بهت بده. پس پیگیرش باش. چیزی که در رابطه با احساساتت میشه سنجید اینه که چقدر خوبه که یک گفتگو صادقانه با کسی که توی زندگی تأثیر گذاره، توی اطرافیانت، بین عزیزانت، لازمه که یک صحبتی داشته باشی، یک سوء تفاهمی رو پیش قدم شو که برطرف کنی. اگر حرفی رو دلت مونده با آرامش بیانش کن. و اینم لازمه که بدونی توی خرج‌های ناگهانی یک کمی احتیاط کن. اگر قصد خرید بزرگی داری، بهتره که یه بار دیگه از اول همه چیزو بررسی کنی. هر دری که با صبر و امید کوبیده بشه، دیر یا زود گشوده میشه. امیدوارم که امروز هم برات پر باشه از خبرهای خوب و خوشایند. اگر تا این لحظه همراه من بودی، از صمیم قلب ازت ممنونم. حضور و همراهیت بزرگترین انگیزه برای ادامه دادن این مسیر و ساختن محتوای بهتره. هر بار که پیام و نظرها و انرژی‌های خوبتون رو میخونم، مطمئن‌تر میشم که راز فقط یک کانال نیست، یه جمعی از آدم‌های با عشق که دنبال آرامش و حال خوب هستن. اگر از این پیام لذت بردی و احساس میکنی که میتونه حال دل یکی دیگر رو هم بهتر کنه، پیامو لایک کن، کانالو سابسکرایب کن و اونو با دوستان و عزیزانت به اشتراک بذار. این کارت شاید فقط چند ثانیه از وقت تو بگیره، اما بدون که برای رشد این مسیر و ادامه تولید این محتوا ارزش خیلی خیلی زیادی داره. تا پیام بعدی، دلت همیشه روشن، قدمهات استوار و خداوند بهترین اتفاقا رو در بهترین زمان سر راه زندگیت قرار بده. پوینده باشی و پایدار.